السلام علیکم دوستان، شب بخیر. حالا یک قصه عجیبی خواندم. پیش از برآمدن مرد به بازار می‌رفت، می‌گوید خرید میکند تر میوه و غیره و هاکذا. و به خانه‌اش آمده می‌بیند که به جای تر میوه به او سنگ پر کردن به بارخالته‌اش. او میگوید خیر مایده بالا بپرسد، آن خلطه رو میپرتوید و یک چکوری گور میکند. از بین 40 سال میگذرد، در تخت میشد، میکشد، میبیند موی سفید با انجام‌های دریده ناچار و گوییم. میگویم 40 سال پیش ما تو را فرید داده بودیم، سنگ داده. میگوید نه دوستم، من سنگ را پرفتم، شما باشید 40 سال گران گشت.